با درود. 30 و چند سال پیش ما بالاخره موفق شدیم که یک دستگاه پورتابل بخریم. دستگاه پورتابل یعنی این که ما میتونستیم چیزی که یعنی الان شما که نگاه میکنید یه دوربینی که شما میرین فیلم برداری، حالا یا حتی گوشیتونه یا یه دوربین فیلم برداری، کلش انقدره، یه چیپ انقدی هم داره که میذارین توش که ضبط میکنه براتون، کوالیتیش هم خوبه، شاید احتمالا خیلی جاها نورم نخواد، ولی قدیم اینجوری نبود. قدیم ما باید یه کامیون جنس میبردیم واسه یه فیلم برداری و جوری هم نبود که کاری باشه که با باتری بتونیم انجام بدیم، یعنی باید برق میکشیدیم حتما. بالاخره ما بود، یعنی رفتیم پیدا کردیم یه چیز دست دوم پیدا کردیم که اون موقع مثلا این دست دومی که بهتون میگم مثلا در حد 14-15 هزار دلار اون موقع بود که بتونیم بریم اینو بندازیم رو شونه و بتونیم ضبط بکنیم کارا رو. در صورت ما اون زمان رفتم از داریوش اقبالی، آقای داریوش اقبالی، یه دونه موزیک ویدیو ضبط کردیم. این موزیک ویدیو رو قرار بود ادیت کنیم، بعد نواره گم شد. الان نواره پیدا شده بعد از 30 و چند سال تو این اسباب کشی ها بالاخره نواره پیدا شده و شاهکاریه برای خودش. این هرگز کسی این دیده نشده است، البته هیچ کسی ندیده. من فکر کنم آقای اقبالی هم یادش نباشه، اگه پخش بکنیم حتما تعجب خواهد کرد. من بودم و برادرم کیوان رفتیم اینو ضبط کردیم. یه قسمت کوچیکشو براتون پخش میکنم چون هنوز ادیت نشده، کارهای قانونیش هم انجام ندادم که کارهای قانونیش هم انجام باید بدم. وقتی انجام دادم براتون پخش میکنیم، ولی یه تیکه‌ایشو براتون میذارم که از نظرتون بگذره که ببینید چیه تا کاملش بیاد بیرون ما هم کارهای قانونیمون رو کرده باشیم. گوشم میخونه تو داری